بزنه کافره، دشمن دینه. بله اگر یک قلبی حدیث به دل شما ننشست، معناش متوجه نشدی، معناش مورد قبول شما واقع نشد، فردوه الى الله و الى الرسول صلی الله علیه و آله و الى العالم من آل محمد علیه السلام. معنایش را برگردانید، این حدیث رو بگید ما نمیتونیم. امام زمان علیه السلام آمدن اون زمان ایشان بیان میفرمایند معنای مقصودشان چی بوده از این حدیث، ولی ما در اونجا نبودیم. امام عصر علیه السلام یک چیزی فرموده، امام رضا علیه السلام یک کلامی فرموده، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم یک کلامی فرموده، ما معنایش را درک نمی‌کنیم، ما زود نمی‌بینیم دروغه. و انما الهالك ان يحدث احدكم بشيء منه لا يحتمله. انما الهالك ان يحدث احدكم بشيء منه لا يحتمله فيقول والله ما كان هذا والإنكار